بنابر گزارش های منتشر شده، احمد قابل روزنامه‌نگار، نویسنده و فعال سیاسی که در طول دو سال گذشته چندین نوبت بازداشت شده بود، از سوی شعبه تجدید نظر دادگاه انقلاب به تحمل 20 ماه حبس تعزیری محکوم شده است. در همین ارتباط گفتگویی انجام داده ایم با احمد قابل، روزنامه‌نگار و فعال سیاسی از مشهد. آقای قابل، دادگاه تجدید نظر گویا حکم 20 ماه زندان رو برای شما صادر کرده. میتونید توضیح بدید که این حکم در راستای چه اتهاماتی صادر شده و الان وضعیت شما و پرونده شما به چه گونه ای هست؟ حکم دادگاه بدوی 2 سال زندان برای اهانت به رهبری بود، 1 سال به خاطر تبلیغ علیه نظام. بعد اضافه کرده بود که 16 ماه از 2 سال رو تبدیل کردن به 4 میلیون تومان جزای نقدی و مجازات های تطمیمی که 3 سال محرومیت از سخنرانی، مصاحبه، نشر مطلب در جمع بیش از 3 نفر و اقامت اجباری در فریمان و عدم خروج از فریمان. خب این مورد اعتراض وکیل قرار گرفته بود و نهایتاً مجازات های تطمیمی رو برداشتن. طبیعتاً چون اون مجازات های تطمیمی به جای 16 ماه تخفیف داده شده به اصطلاح در نظر گرفته شد، این 16 ماه رو تخفیف دادن اما مجازات تطمیمیش رو برداشتن. من البته هنوز اطلاع ندارم چون خودم رعایت نکردم که آیا جریمه نقدیش باقی مونده یا اینکه جریمه رو هم برداشتن. اجمالا حالا اون محرومیت های 3 ساله در حوزه های مختلف اونا برداشته شده و 20 ماه زندان باقی میمونه که این 20 ماه زندان رو تأیید کرده دادگاه تجدید نظر، البته با احتساب ایام بازداشت که خب اگر مجموعه پرونده هایی که به هم ملحق شده از مشهد و تهران همه بازداشت ها رو بخوام حساب کنم، حدودا 5 ماه هم نیمه دیگه من باید برگردم زندان تا 20 ماه زندان هم تکمیل بشه. این مدت رو شما در کدوم زندان باید سپری کنید؟ زندان وکیل‌آباد مشهد یا زندان های تهران؟ من چون زندان وکیل‌آباد محل بازداشتم بوده، تبدیل به الان هم ساکن مشهد یا حتی فریمان هم باشه چون نزدیکی به شهر مشهد هست و به اصطلاح جزء اقمار مشهد حساب میشه، به طور طبیعی زندان نزدیکی به محل سکونت رو باید در نظر بگیرن که همین زندان وکیل‌آباد مشهد هست. فکر میکنید افشاگری هایی که در مورد وضعیت زندان وکیل‌آباد مشهد و اعدام ها در اونها انجام دادید تأثیری در صدور این حکم داشته؟ نوبت دوم بازداشتم اساسا وجه عمدش به خاطر همون اظهاراتی بود که در باب اتفاقاتی که در زندان مشهد افتاده بود دستگاه قضایی رو تا حدی نگران و ناراحت کرده بود، ولی چیزی چون بازجویی به اون صورت نداشتم من در نوبت دوم ابراز زیادی نشد، فقط همون اظهار گله‌ای که یکی از قضات کرد، قاضی که دستور بازداشت رو باید امضا میکرد و همچنین معاون دادستان که من رو خواست و مقداری با من صحبت کرد، معلوم بود که صحبتهایی که میکرد از اون مطالب ناراحت بودند و حتی اون قاضی که اظهاراتی رو مطرح میکرد این رو ضمناً اقرار میکرد که چند روز قبل از اینکه من بازداشت بشم اونجا جلسه ای بوده در دادگاه دادسرای انقلاب و اونجا پرینت مطالب منتشر شده در اینترنت نسبت به مسئله اعدام ها که از جمله حاوی مطالبی بود که من گفته بودم به دست قضات داده شده بود و اون قاضی میگفت که من خیلی ناراحت شدم که شما این مطالب رو گفتید. اجمالا این مطلب رو هم ایشون اقرار کرد که چنین جلسه ای هم قبل از اینکه من بازداشت بشم در دادسرا و دادگاه انقلاب برقرار بود. به عنوان سال آخر فکر میکنید زمان اجرای حکم کی باشه و شما چه موقع باید خودتون رو معرفی کنید؟ 1 شنبه صبح من باید برم، میخواستم شنبه برم ولی ظاهرا قاضی اجرای احکام مرخصی بود و من صبح 1 شنبه مراجعه میکنم. آقای نیکبخت وکیل محترم من که مراجعه کرده بودند روز 3 شنبه گذشته یه خواسته ای رو هم مطرح کرده بودند که اگر میشه مثلا اجرای حکم به بعد از ماه رمضان تأخیر بیفته، ولی خب معلوم نیست که حالا به این خواستهشون توجه بکنند یا نه. من 1 شنبه صبح با عزمی که برم و از اونجا منو به زندان منتقل کنن مراجعه میکنم. حالا اگر خودشون مایل بودن و میخواستن که این حکم مثلا تا بعد از ماه رمضان به تأخیر بیفته، طبیعی که من بدم نمیاد و
اگر هم تأخیر نیفتاد، چون فرق زیادی نمی کنه اگر زودتر به زندان تحویل داده بشم، از اون طرف پایان زمان زندان زودتر فرا میرسه، و اگر با یک ماه تأخیر مراجعه بکنم به زندان، طبیعتا از در انتها یک ماه دیرتر آزاد میشم. به این لحاظ خیلی برای من که تفاوتی نمی کنه، ولی به هر حال حالا ببینیم که تصمیم آقایون چی میشه.